آیا شما آگاهی دارین که میتونین با فرا گرفتن یک برنامه آموزشی 3 ماهه به اندازه 30,000 افغانی در ماه عاید داشته باشید؟ آیا شما اطلاع به دست آوردین که یکی از بازار کار امروزه در شرایط کنونی افغانستان که بیشترین مشتری دارد و شما میتونین خوب عاید داشته باشین و چی باشد؟ خب دوستان عزیز، دور نرفتین، بهترین ویدیو را انتخاب کردین. شما اگر میخواین که صاحب کسب درآمد تا 30,000 افغانی در یک ماه شوین، در ادامه ویدیو با ما باشین، چون که ما در این ویدیو برای شما آموزش میدیم کدام برنامه را شما میتونید که با یاد گرفتن فقط 3 ماه صاحب درآمد شوید. پس در ادامه ویدیو با ما باشید. سلام، خسته نباشید. با امیدی که جور و صحتمند باشید. به چپتر میدیا خوش آمدید. خب دوستان عزیز، شما که میدانید امروز صبح خلیفه صاحب وزیر داخله افغانستان اعلان کرده که باید در تمام شهر کابل کامراهای امنیتی نصب شود. خب دوستان عزیز، قسمی که شما میدانید که موضوع امنیت یکی از اساسی ترین موضوعات در جامعه امروزی شمرده می شود که اکثر کشورها با برنامه‌های مختلف به خاطر تامین امنیت خود کوشش کرده اند. شما میتونید که با یاد گرفتن آموزش‌های برنامه‌های نصب و یا تنظیم کامراهای امنیتی کسب درآمد کنید. قسمی که شما دوستان عزیز میبینید یکی از کامراهای امنیتی است که در تمام شهر کابل باید نصب شود. خب نصب کردن این خب بسیار زیاد ساده و آسان است. از کارمندا شما شاید فکر کنین که بگوین که والا دیگه خب کارمند از شرکت از خود کارمند داره، دیگه به ما چی ضرورت است؟ نه دوستان عزیز، قسم نیست. به شما بسیار زیاد ارشد ضرورت است. به خاطر چی؟ یک کامرای امنیتی را اگه امروز شرکت ها برای شما تنظیم کنن، جور کنن، سم کنن، خب شما میدانید که در تمام شهر کابل امر شده که باید تنظیم شود و کامرای امنیتی جابجا شود. خب اگر امروز نه صباحی کامرای امنیتی حتما یک عوارض یک مشکل پیدا میکنه. خب اگر شما مهارت در تنظیم یا پروگرام کردن یا جور کردن این کامرا داشته باشید، خب حتما به شما زنگ میزنن. خب اگر یک دانه نیست، دو تا نیست، یک چاره‌ای نیست، دو چاره‌ای نیست، طبق خبرهایی که نشر شده بود چند وقت پیش، تنها از طرف خود وزارت داخله نه از طرف مردم به حدود 60,000 کامرا در شهر کابل نصب شده. خب دوستان شما فکر کنین اگر در یک ماه چند هزار کامرا باید خراب میشه؟ خب حداقل هیچ نشه 500 دانه کامرا خراب میشه. در 500 کامرا حداقل 5 نفر خود بر شما زنگ میزنن که بیاین در تنظیم کامرا برای ما کمک کنید. شما میتونین که از همین طریق صاحب درآمد شید. بخش دومش طوری است که شما میتونین که در شهر کابل آگاهی دارین که برنامه‌های آموزشی نصب کامراهای امنیتی بسیار زیاد مختلف است که شما میتونین با فرا گرفتن 3 ماه، 4 ماه یا 6 ماه تمام برنامه‌های نصب، کنترل، جابجایی، تنظیم، پروگرام کردن، جور کردنش یاد بگیرید. شما فقط وقت خود ضایع نکنین، برین یکی از کورس‌های همین بخش شروع کنید. و این کورس‌ها بسیار زیاد است، فیسشان بسیار کم است. شما میتونین که از همین طریق صاحب درآمد شوید. در مرحله سومی باید بر شما گفت که چگونه مشتری جذب کنید. برای مشتری جذب کردن برنامه‌های مختلف وجود داره که شما میتونین که از اون طریق مشتری را به خود جذب کنید که بر شما یکی به یک تشریح میکنه. اگر شما سرمایه کافی ندارین و وقت هم ندارین که برین برنامه‌های آموزشی یاد بگیرین، ما در لینک بالا برای شما یک برنامه خوب ساختیم که بدون کدام سرمایه میتونین توسط برنامه‌ها یا گروه‌های واتساپ صاحب درآمد شوید. اگر شما تجربه دارین و میدونین که چگونه ما میتونیم که از طریق نصب و تنظیم کامراهای امنیتی صاحب درآمد شید و یا از دوستایتان اطلاع دارین، در کامنت برای ما بنویسید. برمیگردیم به موضوع اصلی ما. متاسفانه که کامپیوتر ما خراب هرچی میکنم و جور نمیشه. خب خیر، گزارش خودم میکنیم. خب دوستان عزیز، اگر شما میخواین که چگونه مشتری را جذب کنیم، در ادامه ویدیو هم با ما باشید. برای جذب مشتری در همچون موارد شما باید یک اسپانسر یا یک صفحه فیسبوکی جور کنین که صفحه فیسبوک حداقل در ماه یک دفعه اسپانسر کنین و شماره تلفن و تبلیغات را روی آن بنویسید. دومین موضوع بسیار زیاد اساسی و بنیادین است که شما با شرکت های مخصوصی که بسیار کاروبار کلان دارند
همراهشان به تماشین و بگوین که مثلا اگر شما را به صفت کارمند قبول میکنند با آنها 50% از درآمد خود را تقسیم کنند که به این صورت بسیار زیاد شرکت ها ضرورت داره که مثل شما وری کارمند جذب کنند. سومین موضوعی است که زمانی که شما اگر دیده باشین یا هم متوجه شده باشین هر جایی که کامرای امنیتی نصب میشه اختیارش در دست یک کسی قرار داده میشه. شما میتونین که کسایی که اختیار کامرای امنیتی را دارن همراه اونا همیشه متقاطر به تماس باشین و یک دو کار بر آنها آموزش بدین. یعنی از پیش ما بسیار زیاد خوشحال میشه چون که کامرای امنیتی به فکر هر کس نمیرسه و درباره تنظیماتشان آگاهی زیاد نداره. شما میتونین که با اینها ارتباط خوب برقرار کنین که در آینده اگر کامرایشان کدام مشکل ببینه حتما همراه شما به تماس میشه. خب دوستای عزیز، این بود برنامه هفته ما. خدا کنه که خوش شما آمده باشه و شما بتونید که از این طریق صاحب درآمد شوید. تا هفته دیگر الله نگهدار شما. یادتان باشه که سابسکرایب یادتان نرفته، فکرتان باشه که سابسکرایب کنید.